آیا جرأت اینو دارید به مکانهایی قدم بگذارید که حتی فکر کردن بهشون هم لرزه به تنتون میندازه؟ جاهایی که تو هر گوششون رازهای مرموز و تاریکی نهفته. مکانهایی که مثل یک معما شما رو به چالش میکشن تا واقعیت پشت افسانه ها رو بفهمید. اما به راستی اسرار پنهان این مکانهای مرموز چیه؟ چه چیزی در دلشون پنهان شده که حتی فکر ورود به اونها هم مثل کابوس میمونه؟ در گوشه کنار این دنیا مکانهایی هستند که انگار از قوانین عادی جهان ما پیروی نمی کنن. جاهایی که داستانهای عجیبی پشتشونه، پر از رازهایی که هیچ کس نتونسته به طور کامل کشفشون کنه. این مکانها مرموزتر از اون چیزی هستن که حتی بشه تصورشون کرد. توی این ویدیو با هم به 6 نقطه مرموز و اسرارآمیز دنیا سفر میکنیم که هر کدوم داستانی پر از وحشت و کنجکاوی رو برامون تعریف میکنن. مکانهایی که مرز بین افسانه و واقعیت در اونها پنهان شده. آخرین مکان این لیست جاییه که تصورات شما رو از یک شهر زیبا و مدرن به کابوسی وحشتناک تبدیل میکنه. پس تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. شماره 1. جزیره مارها. در سواحل برزیل جزیره‌ای وجود داره که شاید فقط اسمش برای ترسیدن کافی باشه. جزیره مارها. اینجا یکی از مرگبارترین نقاط روی کره زمینه. جایی که طبق گفته مردم محلی هر متر مربعش محل زندگی حداقل یک مار سمیه. معروفترین و خطرناکترین این مارها افعی طلایی سرنیزه‌ایه. یکی از کشنده ترین مارهای دنیا. سم این افعی 3 تا 5 برابر کشنده تر از مارهای دیگه است. این یعنی نیش این مار میتونه گوشت رو به معنای واقعی کلمه ذوب کنه. دولت برزیل ورود به این جزیره رو به شدت ممنوع کرده. نه فقط به خاطر تعداد وحشتناک مارها، بلکه به این دلیل که حتی پا گذاشتن به این زمین میتونه آخرین تجربه ی هر کسی باشه. گفته میشه سالها پیش گروهی از ملوانها به اشتباه به این جزیره پا گذاشتن و دیگه هرگز زنده ازش برنگشتن. در افسانه های محلی هم اومده که مارهای این جزیره از گنجی محافظت میکنن که هیچ کس جرأت نزدیک شدن به اون رو نداره. جزیره مارها پر از پیچ و خم‌هایی از صخره‌ها و درختانیه که هر کدوم ممکنه مخفیگاه یکی از این موجودات کشنده باشه. جزیره‌ای که حتی زیباترین چشم‌اندازهای اون هم پشت پرده‌ای از ترس و مرگ پنهانه. شماره 2. جنگل خودکشی. در دامنه کوه فوجی در ژاپن جنگلی وجود داره به نام جنگل آوکیگاهارا که به دلیل درختان انبوه و متراکم به دریای درختان هم معروفه. این جنگل با تاریکی و سکوت عمیقی که داره فضایی بسیار سنگین و مرموز رو ایجاد کرده. هرچند از لحاظ طبیعی جنگل زیبا و دیدنیه، اما به خاطر گذشته تاریک و پیوندش با اقدام به خود به یکی از مخوفترین نقاط جهان تبدیل شده. از دهه 1960 تا کنون هر سال صدها نفر برای پایان دادن به زندگی خودشون به این جنگل میان. سکوت عجیب جنگل که به دلیل تراکم بالای درختانه حتی صدای باد رو محو میکنه و همین موضوع باعث شده هر صدای کوچیکی مانند طنین یک فریاد در دل تاریکی جنگل شنیده بشه. همچنین تعداد انبوه درختان این جنگل اجازه عبور نور خورشید رو نمیده و در طول روز هم این جنگل در تاریکی هولناکی فرو میره. علاوه بر سکوت مرگبار و تاریکی وهم‌انگیز این جنگل، افسانه‌های محلی از حضور ارواح سرگردانی حکایت می‌کنند که در این جنگل پرسه می‌زنند. ارواح کسانی که به دلیل مرگ‌های ناگهانی و غیرمنتظره هنوز آرامش نیافتند. با وجود نصب تابلوهای هشدار دهنده و ارائه کمک‌های روانشناسی در ورودی جنگل توسط دولت ژاپن، همچنان افرادی به این جنگل پناه می‌برند تا با زندگی خودشون خداحافظی کنند.
آوکیگاهارا به طرز عجیبی ترکیبی از زیبایی طبیعی و تاریکی وهم‌آلوده، جایی که هر قدم میتونه حسی از رازآلودگی و ترس رو به همراه داشته باشه. مورد بعدی این لیست شهریه که افسانه‌های تاریک و ترسناکی پیرامون اون وجود داره. اما قبل از اینکه به اون بپردازیم ازتون میخوام لطفاً این ویدیو رو لایک کنید. شماره 3، شهر جهنمی. در ایالت اوهایو آمریکا، منطقه‌ای متروکه و وهم‌آلود به نام شهر جهنمی قرار داره که با افسانه‌های تاریک و داستان‌های ترسناک محلی احاطه شده. این شهر که در واقعیت با نام اصلی بوستون میلز شناخته میشه، در دهه 1970 پس از تخلیه ناگهانی به دلیل پروژه‌های دولتی خالی از سکنه شد و به شهر ارواح تبدیل شد. ساختمان‌های متروکه، جاده‌های مسدود و یک کلیسای قدیمی با صلیب‌های وارونه فضایی پر از رمز و راز به این شهر دادند. شایعاتی درباره فعالیت‌های شیطان پرستی در کلیسا و همچنین یک اتوبوس مدرسه زنگ زده که گفته میشه دانش آموزانش توسط قاتلی روانی یا شیطان پرستان به قتل رسیدن، به افسانه‌های وحشتناک این شهر اضافه کردند. از دیگر افسانه‌های محلی داستان جهش موجودات محلیه. گفته میشه مار عظیمی که پایتون شبه جزیره نام داره هنوز در این حوالی پرسه میزنه. با اینکه بیشتر این داستان‌ها زایده تخیله، فضای تاریک و متروکه شهر جهنمی همچنان ماجراجویان و شکارچیان ارواح رو به سمت خودش میکشونه. این شهر نه تنها به خاطر ظاهر مرموزش، بلکه به دلیل افسانه‌های ترسناک و تاریخی که پشت اون قرار داره به یکی از مرموزترین نقاط جهان تبدیل شده. شماره 4، جزیره عروسک‌ها. در میان آبهای آرام کانال‌های مکزیکو سیتی، جزیره‌ای وجود داره به نام جزیره عروسک‌ها که به دلیل تعداد زیاد عروسک‌های پوسیده و قدیمی که از درخت‌ها آویزون شدن به یکی از ترسناکترین مکان‌ها تبدیل شده. داستان شکل‌گیری جزیره عروسک‌ها برمیگرده به بیش از نیم قرن پیش، جایی که شخصی به نام خولیان سانتانا تنها در این جزیره زندگی می‌کرد. اون یک روز جسد دختری غرق شده رو به همراه عروسکش در آب‌های اطراف جزیره پیدا می‌کنه. خولیان که مردی زاهد و گوشه‌نشین بود، اعتقاد داشت روح دختر بچه با روح شیطان ترکیب شده و برای اینکه از خودش و روح دختر در برابر شیطان محافظت کنه، عروسکش رو تکه پاره میکنه و به درختان آویزون میکنه تا روح شیطانی در عروسک رسوخ کنه و نتونه به اون آسیب برسونه. خولیان که کاملا باور داشت روح شیطانی رو به تسخیر عروسک در آورده، برای اینکه آرامش بیشتری به دختر بچه بده، شروع به جمع‌آوری عروسک‌های اطراف جزیره و آویزون کردن اونها به شاخه درختان کرد. اما امروز عروسک‌ها نه تنها آرامش بخش نیستن، بلکه وحشتی عجیب به این جزیره میدن. بازدید کنندگان این جزیره میگن که وقتی در بین این عروسک‌ها قدم میزنن، احساس میکنن که این عروسک‌ها با چشمانشون بهشون زل زدن یا حتی زمزمه‌هایی از میان اونها به گوش میرسه. جالبه بدونید مرگ مرموز خولیان در سال 2001 در همون نقطه‌ای که دختر بچه غرق شده بود، مهر تأییدی بود بر عمق تاریک افسانه‌های پیرامون این جزیره. ترکیب این داستان‌ها با فضای ترسناک و عجیب جزیره اون رو به یکی از مرموزترین و ترسناکترین مقاصد گردشگری در جهان تبدیل کرده. اگر تا اینجا این ویدیو براتون جالب بوده، مطمئنم مورد آخر شما رو در بهت و حیرت فرو خواهد برد. پس همچنان تا انتها همراه من بمونید. شماره 5، جزیره هاشیما. جزیره هاشیما زمانی شلوغ‌ترین مرکز استخراج زغال سنگ در سواحل ژاپن بود. در اوج فعالیتش بیش از 5000 نفر در این جزیره کوچک زندگی می‌کردند. اما با پایان منابع زغال سنگ در دهه 1970 همه چیز ناگهان تغییر کرد. جزیره‌ای که روزی پر از زندگی و فعالیت بود به سرعت خالی شد و حالا تنها ساختمان‌های مخروبه و خیابان‌های خاموش اون باقی موندن تا جایی که لقب جزیره ارواح رو به اون دادن.
ساختمان‌های بتونی و قدیمی هاشیما که زمانی نماد پیشرفت صنعتی ژاپن بودند، حالا مثل صحنه‌ای از یک دنیای آخرالزمانی به نظر می‌رسند. بادهای شدید و امواج خروشان دریا به فضای تاریک این جزیره اضافه شدند و حس مرموز و ترسناک جزیره رو تقویت می‌کنند. دیوارهای ترک خورده و راهروهای خالی خاطراتی از روزهای سخت کار در معدن رو تداعی می‌کنند، اما حالا فقط سکوت و زوال در اونها باقی مونده. برخی از گردشگرانی که به این جزیره قدم گذاشتن توصیف میکنن که حس سنگین و غریبی هنگام عبور از میان این ساختمان‌های متروکه به اونها دست داده. انگار که گذشته‌ای تاریک هنوز در دل این دیوارها پنهان شده. جزیره هاشیما امروز تنها یک یادآوری از فراز و نشیب‌های تاریخی و صنعتی کشوره. جایی که زمان در اون متوقف شده و حالا تبدیل به یکی از مرموزترین نقاط جهان شده. و حالا میرسیم به آخرین و یا شاید ترسناکترین مکان این لیست. شماره 6، دخمه مردگان. باور کردنی نیست که در دل پاریس، عروس شهرهای جهان، شهری که به عنوان نماد عشق و زیبایی شناخته میشه، یکی از تاریکترین و مرموزترین نقاط جهان پنهان شده باشه. دخمه مردگان دنیای زیرزمینی گسترده‌ایه که بقایای بیش از 6 میلیون نفر رو در خودش جای داده. این دخمه ها که در واقع معادن قدیمی و بلا استفاده سنگ آهن بودن، در نتیجه بحران‌های بهداشتی ناشی از دفن اجساد در قرن 18 ایجاد شدند. زمانی که گورستان‌های پاریس مملو از اجساد شده بودند و شرایط برای شهروندان خطرناک شده بود. وقتی دیوار یکی از گورستان‌ها فرو ریخت و اجساد به خیابان‌ها سرازیر شدند، مقامات مجبور شدند استخوان‌ها رو به دخمه‌های زیرزمینی منتقل کنند. انتقال این اجساد از سال 1786 شروع شد و سالها طول کشید تا این پروژه با جابجایی حدود 6 میلیون جسد به پایان برسه. در ابتدا این دخمه‌ها به فراموشی سپرده شدند، اما در قرن 19 دوباره توجهات به سمت این مکان تاریک جلب شد. در نهایت درپای این دنیای مرموز به روی عموم مردم باز شد. امروزه تنها بخش کوچکی از این دخمه‌ها که به گفته برخی تا 300 کیلومتر هم طول دارند قابل بازدید هستند. با این حال عبور از میان راهروهای پر از جمجمه و استخوان حس عجیب و سنگینی رو به بازدید کنندگان القا میکنه. انگار که وارد دنیایی بین مرگ و زندگی شدن. سکوت سنگین، هوای سرد و پیچ و خم‌های تاریک این دخمه‌ها هر لحظه حس حضور ارواح مردگان رو تشدید میکنه. این دخمه‌ها نه تنها به عنوان یک جاذبه گردشگری سیاه شناخته میشن، بلکه به بازدید کننده ها یادآوری میکنن که زیر این شهر پر نور و زیبا گذشته‌ای تلخ و پر از مرگ و سکوت پنهان شده. به نظر شما کدوم یک از این مکانها مرموزتر و اسرارآمیزتر از بقیه بود؟ کدومشون رو دوست دارید از نزدیک تجربه کنید؟ خوشحال میشم نظرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. این دنیا پر از رازهاییه که شاید هیچ وقت نتونیم به طور کامل اونها رو کشف کنیم. هر کدوم از این مکانها داستانهایی عجیب و ترسناک دارن که باعث میشن به فکر فرو بریم. آیا واقعا این مکانها تسخیر شدن؟ یا شاید هم فقط تخیلات انسانی به این مکانها رنگ وحشت داده؟ خیلی ممنونم که تا انتها همراه من بودید. اگر از این ویدیو لذت بردید و دوست دارید بیشتر از این مکانهای عجیب و غریب بشنوید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو هم بزنید تا اولین نفری باشید که از ویدیوهای جدید ما با خبر میشید.